أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. بآواز بلند صلوات کریں. پروردگار عالم را شکرگزار عزیزان که یک بار دیگر مور توفیق داد شب هفتم محرم الحرام بایی بعضی از مطالب را خدمت شما عزیزان عرض کنم. مسائل موضوع از ما درباره یک زندگی که خدایی داشته باشیم، یک زندگی توحیدی داشته باشیم، یک زندگی الهی داشته باشیم که از خود اثرات داره، نتایج بسیار خوب داره. منیسوس برای سوسایتی ازمو، برای نوجوانهای ازمو، از مسئله در میدان سیاسی بگر، اجتماعی بگر، فردی بگر، خانگی بگر، مسئله توحید، مسئله خدا بسیار مهم است. در وسط چی مو بعضی از مسائل های سوشل ایشو و مسائل های اجتماعی را هم که در ذهن ممایه مطابق حالات و واقعات بیان منی. برحال بعض اوقات کم پست کنده مونگی، بعض اوقات کم ذرا در لفافه مونگی، دیگه بعضی خوشی مایه، بعضی خوشی نمایه. لیکن خب باید بعضی از مسائل ها هایلایت شون زنی من. باید فرهنگ را، باید فکر را باید بال برد. ملا را کس محدود نکنی فقط در احکام شرعی یا در احکام بعضی از نماز و روزه. جوانها امروز نیاز داره بسیار از مسائل های امروز که مربوط به جوانی است. مسائل های ما شما را مسئله خانوادگی و مسئله فیملی ایشوز بسیار زیاد شده. اونایی که نکاح میخوانه ما از اونا هم تر یک ریسرچ کردم که معلوم کردم که وقتی که شما نکاح میخوانین از مؤمنین و مؤمنات و از مردمی از مو ایوری چی مگه تقریبا اکثر چی مگه که بسیار زیاد کس دوباره رجوع منه برای طلاق، برای دیورس و برای جدا. ازاده چی در استرالیا بگر، چی در یورپ بگر، چی در کویتا بگر، مسئله فیملی ایشوز که استینیم مسائل خانگی بسیار زیاد است. همونطور بی‌روی جوانها بسیار زیاد است. همونطور مسائل سیاسی از مو، بعضی نکات در ذهن از مو که مایه در خدمت شما عزیزان مطابق حالات و شرایط و نزاکت حالات را که درک منی و تزیه ها و تحلیل ها را که میخوانی در خدمت شما عزیزان ما عرض منم. خب ما در برابر مو اصل موضوع خو این مسائل های سه شومنده اینها را سوشل ایشو را شما را
ارجاع میدم به طرف یوتیوب کو چینل کو اون منجی شما توخ کنین اینجی دیگه و سوشال شور ما بیان نمون وقت نیه چون در قرآن دی شما در خدمت شما مطالبی که آیه را خواندم یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا هم مسئله فردی را که صبر فردی را در خدا توجه میداد شما توجه دلاومونه که اصبروا فرد شما در مقابل مشکلات در مقابل بحران‌های زندگی خو در مقابل کرایسیس‌های خانگی خو و یک یلغارهای فرهنگی اگر مایه هر چی برای فرد شما باید صبر و استقامت کنید، باید زمینگیر نشید. برحال گفتم مشکلات زیاد مایه دیده برای هر کس امروز شما چی از لحاظ فردی بگر چی از لحاظ اجتماعی بگر شما از مشکلات بورج نموشی دارم. مثلا نالی شما تابال سوشل نشده در سری پول که رویترز که محتاجه خواندم تقریبا 18 تا 28 نفر از افغانستان شهید شده در ماکش شده. این مشکل یک اجتماعی از موست. ما آینده هم مشکلات داره، بدترین مشکلات سختترین مشکلات منتظر از موست از زنی من. در سختترین مشکلات دو چیز بسیار مهمه، یکی که استقامت کنی، دو برنامه ریزی داشته باشین، پلانینگ داشته باشین برای آینده کو که آنے والی مشکلات یا آینده کی مشکلات برای یک ملت برای یک قوم باید چی لای عمل داشته باشه. این ضروریه. قرآن امیر میگه اصبروا، باید تو صبر کنی. صبر به معنی نه روز که گفتم دیست ششته یک آدم بابیش فوت مونه، یک آدم مادرش فوت مونه، گیرش فاتحه میگه خدا تو صبر بده. اون میگه ٹھیک. این صبر نه. صبر به معنی که انسان را زمینگیر نکنه مشکلات. یک فرد از خانه انسان از دنیا موره. خب انسان یک روز دو روز گیریه سه روز گیریه ٹھیک ہے صحیح ہے انسان آزاداری کنه، لیکن ای که او آزاداریش را زمینگیر کنه در مختلف ناجوریان مبتلا کنه، در مختلف بیماریان مبتلا کنه شیره، در مختلف روحی بیماریان مبتلا کنه، این مورد خطاب قرآن نیست. قرآن میگه که باید شما صبر کنید. این معنای صبر است. البته برای معنای صبر یک علیحده جلسه میخواد که از خود لفظ صبر شروع کنه تا آخر یک توضیح بدیم، لیکن خلاصه اینمیه که در مشکلات باید انسان منیش یک قوت یا قوت ارادی پیدا شونه که بگه نه ٹھیک این مشکل مات بریزم، مشکل اقتصادی بریزم ده دیگه ما باید پسپایی اختیار نکنم، ما باید زمینگیر نشم، ما باید فرار نکنم پس یا بس دیگه ما نمیتونم. تقریبا روز گفتم بعض جوانها که متاسفانه در مسائل اقتصادی یا مشکلات خانگی بچه که بابا نمی لگه منی یک روابط غلط دارن، روابط صمیمیت نیه، محبت نیه، بس اونجی او بچه موره یا خودکشی مونه یا از خانه دور. بعضی امور گفته دمزی کوی کوتل یا در زیارت بعضی از جوانها از مشکلات خانگی کی فرار مونه مگه 3 روز 4 روز منجی گومه. خب این جوانی عزیز که تو برای تو مشکلم دال تو 4 روز 5 روز در کوتل دال برده که خود رو منجی زندگی منی. خب ایره نمگه زندگی، ایره مگه که تو فیل شده، تو شکست خورده از زندگی خوب. تو درو بجای که خیال منی که ما از مشکلات خانگی نیجم دوم پناه بردم دکو معنی جیسه که تو شکست و آغاز شده. جوانی عزیز، خواهر عزیز، در مشکلات انسان درگیر میشه. یک دو وصابرو که گفتم اصبرو وصابرو یک دیگه خور باید تلقین کنی. صابرو یک دیگه خور باید آمنه سامنه باید بشنی. ای عزیزم، عزیزی برادرم، قوم تو قوم از مستی، تو عزیز از مستی، باید در مشکلات مو صبر کنی، استقامت کنی. نگی که اوی مو چی بدبخت قوم استی. نه، مشکلات برای هر قوم هم ده. در تاریخ اگر تو کنی در برای هر ملت مشکلات هم ده. اونها او ملت و او قوم سرفراز است که از مشکلات استفاده مونه.
مرد امو خامیای خوره، غلطیای خوره، نواقص خوره، اشتباهات خوره، میستیکس خوره، اونها را توجه من طرف شی که ما دیگه تکرار نکنیم. بالکل مانند یک بچه ولی که اگر د CSS یا د منی امتحان میتریک یا FSC یا BSc یا MSc یک د فیل شد خب نمیشه که ما چیزا کنم بورم ما دیگه نمیخوان. نه، تو باید دوباره تکرار کنی، باید دوباره استفاده شی. یه روز در خدمت شما گفتم مانند از یک مورچه ولی چی مورچه او غور بگیر، چی مورچه ریزه رو بگیر. کلان نانه دام گرفته چندین بار، 5-20 بار، 30 بار، آخری منزل خو میرسه. مو شما باید میتر باشی از زنی من. حتی در ناجوری هم مو باید خود خورا روحیه خورا دست ندیم. در ناجوریا کلانترین به قول امام از موسته، قول امام علی علیه السلام است که در ناجوری خود خورا اگر 50% تو ناجور استه، تو خود خورا مگر که 50% دیگر نگه که ما ناجور. صحیح ٹھیک ہے، مقابله منو ویل پاور تو زیاد باشه. وصابرو د کرایسیس ها باید یک دیگه خود گیر شنی، یک دیگه خود استای، یک دیگه خود بگیریم. اگر میگری یک فرد قوم درو ناامید بشه، نه ناامید نشو، ٹھیک ہے مصیبت هم ده یا بیشنی برای آینده جور کنی. این قرآن مگه زنی من وصابرو از بعد اگر صابرو این دو پوینٹس کی پیدا کردین باز مشه ورابطو سیله رحم برقرار کن که دیگه خو روابط داشته باشین، برنامه ریزی کنین، پروگرام داشته باشین که ٹھیک ہے بیا برای آینده خو مو پروگرام مرتب کنین. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. لذا امروز یکی از نکات بسیار مهم زندگی خدایی که ما داشته باشیم، این ما امروز از خاطر گفتم تا در ذهن چمو بیش نکه در چند شب شش مطالب گفتم، بعضی نوام در گفتم برایشی تکرار کنم. امروز میخوایم یک زندگی خدایی که انسان داشته باشه که موضوع از ما زندگی خدایی او یکی توجه کی نزانی من طرف لطف پروردگار عالم توجه کی. لطف و رحمت خداوند متعال بسیار زیاد است. دایره امو وسعت رحمت پروردگار عالم بسیار زیاد است. شما میخواین در قرآن در منی هر سوره بجز سوره توبه شما چی میخواین؟ اول چی میخواین؟ قرآن کی میخواین؟ در هر سوره بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم یعنی پروردگار اینجی امو قهاریت کو نگفته که بسم الله القهار الجبار. خداوند متعال هم ده اول ابتدا شما را در او طرف رحمت خود توجه میده که کدی رحمت از ما کار کو آغاز کنیم، کدی رحمانیت از ما کار کو آغاز کنیم. لذا لطف پروردگار عالم بسیار وسیع. خب وقتی که توجه کردن لطف پروردگار عالم بسیار وسیع بود، باید ما شما ظرفی از خود هم بسیار وسیع کنیم. ظرف یعنی کاسر باید بسیار وسیع کنیم. چی وقتی که رحمت خدا زیاد بود پس ما باید سعی کنیم که ما از خدا چی میخوایم. مثلا شما موقع که باین د استیت بانک کلانترین بانک خود منی پاکستان استیت بانک دیگه نه. خب او موقع که شما هر چه قسم میخواین بخواین، چه قسم میخواین تو هنجی امنای که زیاد لالیچی است یا زیاد پیسه دوست است و امیر موقع ما که کم سے کم 50 کروڑ میخوایم، 100 کروڑ میخوایم. هر چقدر ظرف شی د حساب پیسه بال بود امو قص پیسه میخوایم. رحمت خدا هم همین است زنی من. وقتی که اینقدر رحمت خدا وسیع است ما باید از خدا چی بخوایم؟ ما از مولا از رحمانیت خدا چی بخوایم؟ این بسیار ضروریه. در دعای ماه رمضان ما میخوانیم در دعای افتتاح که الذی لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء الا جودا و کرما. وقتی که چنین خدایی که این صفت داره که الذی لا تنقص خزائنه، خزینه‌اش چی ختم نمیشه. استیت بانک ممکنه پیسه‌اش ختم شونه. بانک اگر پیسه‌اش ختم شد پاکستان مثلا دیوالیه میشه. دلار اگر منی پاکستان منی بانک نبود خب نمیتونه که یه چیز در پاکستان بگیره. پترول خریده نمیتونه. پترول کی رفت یک ملک دیوالیه میشه. لیکن خزانه الهی لا تنقص.
الذي لا تنقض خزائنه، خزائن پروردگار علم، خزانه پروردگار علم خالی نموشه. تو هر چی قصد بخوایی زنی من، لیکن ها تو چی میخوایی این بسیار مهمه. طرف از این نکته توجه کنی زنی من، تو چی میخوایی. والله یک عجیب روایت را که امروز خواندم، بخی انسان جان چی دلرزه ماید که خدا درو چی میخواه. خدا برای بنده خو ناز منه. بزرگوار آقا ملکی جواد تبریزی بزرگوار بسیار یک عالمی عارف و بسیاری از علما زیر درس یزی کسب معرفت کرده. بسیار بزرگ عالم است. دمنی کمی طرفی بی معصومه سلام علیها کی موری دست چپ یک قبرستان شیخان است. اونم اگر بوری خوب است، بعض اوقات دوریا از خون کی مای فورا تو تامونه، دو روز یک روز شیشته فورا تو تامونه. در حالی که قم بسیاری از بزرگان است. علاوه زیارت حضرت معصومه سلام علیها بسیاری از بزرگای دیگه هم است. خود قبرستان شیخان مدرس افغانی من میجسته و بسیار بزرگ بوده علما. این بزرگوار چی میگه؟ شما توقین خدا چی میخواه؟ ما میخواهیم امروز او آشتی که یا او زندگی خدایی که در چند شبها گفته بودم یک کم ذره نتیجهشی بگم. این چی میگه بزرگوار؟ لو علم المدبرون انی کیف اشتیاق بهم لماتوا شوقا علیه. الله اکبر. مگه پروردگار علم ناز من علم که نیاز نداره پروردگار دست شما. چی میگه؟ لو علم المدبرون، اگر بندگانی از ما اونایی که از ما غافلن، اگر اونا آگاه شونن بدانن که ما چقدر اشتیاق دارم که کدازی بنده گناهکار که مرا فراموش کده ملاقات کنم، اشتیاق خدا اشتیاق داره. مگر لماتو پر انسان اگر درک کنمی مطلب را لماتو انسان ممره، الشوق انسان ممره. این مطلب عرفانی را شاید ما درک نتونم زنی من که خدا درو به عنوان ذکر نیازم نداره. بعضم تو شوقی چی مگه بنده از من که درو غافله مر یادم نمونه درو. اگر خبر شونه که ما چقدر اشتیاق دارم که دزی لما تو ممرز زنی من ممرز بین موره مو شما چقدر خدا رو میخوای. او روز ما گفتم زندگی اگر خدا در وسط زندگی از مو شما آمد چی موشه زنی من آثارش چیه؟ انسان اگر خود در محضر توجه کنه زنی من، اگر در محضر پروردگار عالم خود خیال کنه، انسان اگر خود در محضر پروردگار عالم خیال کنه، خود یک دکاندار فراد نمونه دیگه. میگه مار خدا رو توق منه. علم یعلم بان الله یرا. آیا شما نمیدانید که خدا رو شما رو توق منه؟ آیا شما نمیدانید که خدا حاضر و ناظر در شما رو برای اعمال شما حاضر و ناظر است؟ دکاندار صاحب تو اگر یا سبزی والا اگر تو گو هندوانه سودا منی خربوزه سودا منی، آیا اگر تو خدا را در کنی حاضر و ناظر خیال کنی بینگری که خدا در تو توق منه، تو یک هندوانه مانند کدو ولی که یک شیرینیه و تحویل مشتری نمیدی زنی. یا آثاری پروردگار عالم است که یاد چیه که ما او را درک کنم. والله ما او روز گفتم از نظام سرمایه‌داری بگر، از کپیتالیسم بگر، از جنگ اوکراین و روسیه بگر، از جنگ چین که تازه دیروز کم دیشو کم زرا جلکیای حمله خم نشودت، از او بگر تا مسئله یک ریزه چپراسی خود ای توحید و ای خدا خود نشون میده. اگر خدا بود اثرات مثبت، اگر خدا نبود اثرات منفی. در دنیا اصلا دور شروع میشه، در دنیا کشت خون زیاد میشه. در کابل در پول سری پول که علی اون جایی که بوده 20 نفر 28 نفر شهید مونه، هیچ کس رقم شد در نام خدا. صحیح اگر خدا را درک میکردی مانند ازی که لو علم المدبرون صحیح معنی اگر خدا را درک میکرد صحیح معنی از طریق اهل بیت، توسط اهل بیت، توسط ابا عبدالله ان الحسین مصباح الهدى و سفینه النجات، کشتی نجات است. اگر صحیح معنی برای کشتی امام حسین علیه السلام این سفینه نجات میشیشتن، این چراغ هدایت دست میگرفتن، امروز بیگناهان شهید نمیشد زنی من. اینا ایله دادن
امام حسین علیه السلام هم زو خاطر د سوره یوسف آخرایش مایا در راه مکه اش سوال منه یا ابا عبدالله تو برای چی رئیستی برای چی رئیستی مگر ما رئیسم قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیره ما مردم دعوت میدم به طرف خدا امین جروب نمیشه طالبان یا اونهایی که انتحاری مونه یا دماغ مونه خودکش مونه اونا تا اینجی آیه را صبر کردن قل هذه سبیلی اینی رایز مسته ادعو الی الله طالبان هم مگه ادعو الی الله امام حسین علیه السلام هم مگه ادعو الی الله شیعه و سنی مگه ادعو الی الله بریزی آیه عمل مونه لیکن یک در قید در یک جمله دیگه مسته یک کلمات دیگه مسته امام حسین مگه ادعو الی الله علی بصیرت دعوت یزما بنا بر شعور است دعوت یزما بنا بر بیداری است نه ما کسی امیتر کورکی بورم کسی دعوت اسلام بیدو هزارها نفر لقمه اجل جور شدن ایره امام حسین علیه السلام نموگه افسوس دنیا مسلمان ها حتی شیعه امام حسین علیه السلام را صحیح نفهمید کربلا را صحیح نفهمید خب بندگان خدا که خدا را فراموش مونه خدا ایتر درو مگه ما اشتیاق دارم دستو عزیزانی من امشب شب هفتم محرم الحرام بوری مدخانه که امشب گفتم شما یک 10 منیت که استمو فکر کنیم یک 15 منیت مو شما فکر کنیم یک 30 منیت یک گنٹه فکر کنیم که خدا امشب چی عجیب روایت گوش کنیم که خدا اشتیاق داره که کد بنده خو ملاقات کنن این ملاقات چیه ای یک تازه پروردگار دیگه گو کس پروردگار قص رحیمه وقدر رحمت شي وسیه یگو کس اگر تو میخواهی که بهری طرف از خود جذب کراو کنی کد پیسه گئی بازی میدی شي دستایش تر میگری یگو کارمونی هیله بازی مونی که اون طرف مبایا لیکن خدا مست نمیگره خدا دستای تر میگره دستای تر میگه بیا بنده اسما طرف یزما بیا دا گناه خود خور آلوده نکن در غفلت خود خور آلوده نکن یک صلوات بخوان محمد و آل محمد عزیزان من توقین ازاداران ابو عبدالله خدا بهانه میخواه خدا بهانه میخواه که ما شما طرف خدا بایی چی موگه خدا یک منی دعا میخوانی یا من یعطی الکثیر بالقلیل تو مگر ریزه کار انجام بدی تور کثیر تعمونه یعطی یعنی تور اعطامونه تور میده خداوندی متعال میده تو برای چی میده تور حتی مگر تو بسیار ریزه کارم انجام بدی تور خدا میده یک داستانی ذوالنور مصری خدمت شما بگم امین تا که دوار شما بفهمین که یا من یعطی الکثیر بالقلیل تو کم حرکت کو خدا تو را بسیار زیاد میده تو را ما شما در کارهای خود توجه داشته باشید ذوالنور مصری یک انسانی با معرفت بود مگه خودش قصه مونه که در یک زمان دیدم که برف بود بسیار شدید برف بود مگه یک روز برو شدم توجه که نزان طرف از مگه کس که ما اونا بیل جای میشه مگه ما دیدم که برف شدید برف شده امیتا رایی بودم که یک دن یهودی یک فرد یهودی دانه گرفته برای از پرنده درو میندازه برای برف یهودی مگه ما گفتم دانه رو چرا درو میندازی او گفت که بابا برف است پرنده ها بر موشه ممکنه که برای خود خوب بخوره نان خوب بخوره یا کمرش شکمش سیر شونه یا برای بچهای خوب بره برف است رفته نمیتونه خب لیکن گفت تو یهودی هستی تعنه چیره گفت تو یهودی هستی تو یهودی انما چی گفت انما یتقبل الله من المتقین گفتم نه بعض اوقات انسان ما عبادت ما بسیار متقی استم از ما قبول مونه اینجا قرآن نمیل مگه انما یتقبل الله من المتقین برای یهودی گفت که خدا و کارهای زو آدم قبول مونه که متقین باشه یهودی مرد یهودی گفت خب والا خدا مینگرنه نمینگرنه ما بریزی پرنده ها بیچاره چیزایی اندختم خب این میگذره تیر میشه
ذوالنور مصری در حج موره چیمایش مفته برای یهودیه غلاف کعبه را گرفته زار گریه مونه. این چی شد؟ این یهودیه چی کار شد؟ مایا بزمانی مردم خود خورد در کنار یهودی میرسندنه شیر کنار میره از خانه خدا کم دور میره. مگه چی شد؟ مگه عزیزم از ذوالنور مصری اما قلیل کار که ما دانا را برای پرنده ها که انداخته دم خدا او را قبول کرد، هم دید هم مرا اعطا کرد و ما متوجه شد و معلومش نبود که چی شد. ما دمال غلاف کعبه را درو میگرم مسلمان شد. او ذات پروردگار عالم از یک دانه انداختو زنی من از یک دانه انداختو شیر آورد. البته یهودی ظرفش وسیع بود اما در داره مسلمان بودن و اسلام مو بعض اوقات گفتم ریزه کارا را طرفش توجه نمیدیم زنی من. ٹھیک ہے انسان رہی در سڑک روشا در خدمت شما گفتم یک سنگ کنار بی چی موشن این زمان محرم علما زیاد بر موشن در خانه ها بر موشن دیگه. خب کوشش کو میگنی که درو نان کم است یا نظر کم است بچای ریزه را ول پیش بیلم نا بگره و اگر تر ملاو نشد ناراحت نشد. ممکنه یگو خانه مثال کے طور پر دودھ ایک بریانی پخته کده باشه خب بعض دستها کچه دستها کلانه خب تر ملاو نشد چی که صحیح یک جای دیگه ملاو میشه یک خانه دیگه ملاو میشه. این کارها نوٹ میشه زانی من یا من یعطی الکثیر زیاد میده پروردگار علم تو رای بالقلیل بابا چی که یار اینی ریزه بچه تو بخور پروانه ام غوری رمزون چی گرفتی دیستی بچه ریزه نمیرسه بلند تور درو میگری لیکن نو الچیش نیم بچه ریزه بچارگو تای پای تای لغت کونی هم کسی میز نشیره خود مو کسی درو ماتم هم منی درو حسین هم منی درو لیکن برای بوٹی و برای چاول حمله آوارم است ایچ طور موشه یه زنی من نه ریزه که بسته ممکنه بعضی بگیار مولا صاحب چی قدر دایرکت میگی خب من معاشره دیگه مو خمزین جی امین جی بودی امیش تو منی درو. خدایا ذوالنور مصری گفت خدایا چقدر ارزان تو میخری چقدر یک دانه پرتاو کدی یهودی شیر مسلمان کدی لیکن زن من مواظب باشین که هر ریزه کار را که انجام میدین برای رضای خدا باشه برای رضای پروردگار عالم باشه. منیش یگو ریاکاری منیش یگو شهرت منیش یگو که بڑایی تکبر غرور اینا نباشه دیگه. محض برای رضای خدا محض برای ذکر توشه آخرت تو جور شنه عالم برزخ تو کس جور شنه از خدا بیخوای که ما گفتم خزانه خدا کم نموش از خواستو رحمت خدا وسیع است باید ما امو ظرف رو زیاد کنم کلان کنم ظرف رو بارش دیدی میں بارش کی موشه امی بارش اگر ظرف مانند دریا یا سمندر باشه اینی بارش قبول مونه جیل مانند جیل باشه قدری وسعت قبول مونه یک سویمینگ پول استخر کسته باشه قدر امزو کسته آو بارش میگیره یک دیگه ظرف چیه کاسه یک دیگه ظرف چیه گلاس بارش کسروار نیه بارش بسیار وسیع است ظرف بسیار وسیع میخواه زنی من از خدا چی بخواه شما شمور بگم که از خدا ما چی بخواه از خدا چی بخواه ظرف کسته باید زیاد کرد موز خدا بعض اوقات زنی من بسیار ریزه چیزا میخواه خدایا یک گاڑی بیدی مره خدایا مره یک خانه بیدی خوبه انسان از خدا بخواه نمگم که نخواه انسان بخواه خدای مشکلات مرل کو خدایا جوانها ما ازدواج نکردم جوانها خدایا ما زندگی میخوایم شروع کنیم خواهر عزیز منده از یک دنیای سرسفی چونه خدایا ما زندگی میخوایم شروع کنیم یک راه حل پیدا کو دعاها هست علاوه از یک دمنی سوسایتی باید رسم و رواجها ختم شنه غلط اونها ساعت دعاها هست بخواه انسان هیچ شک نی لیکن ما میخوایم شما رو ببرم او در زو قافله عشق شما رو شامل کنم میخوایم که در زو قافله ابو عبدالله که فقط او بود و خدایشی بود و ظرف رو قدر بلند کرد
ظرف رو قدر بلند کرد که گفت چی میخوایی؟ گفت خدای ما خود تو رو میخواییم، تو رو میخواییم. انسان بعض اوقات روحش قدر بلند میشه که سید ابن طاووس رحمت الله علیه یکی از بزرگان بوده. سید ابن طاووس تقریبا شاید 200-300 عالم مخصوص یاد نیه. خلاصه این چند صدی که است تیر شده سید ابن طاووس رحمت الله علیه یک زن از انگلند بوده یا از هالند بوده، امزی یورپی مالک بوده. فقط و فقط پورا زندگی خود صرف کرده برای زندگی سید ابن طاووس. قدری علمای از مو عجیب بوده که مو نمیفهمی زنی من. مو جواد ملکی تبریزی ولی بزرگان، سید ابن طاووس ولی بزرگان، شیخ انصاری ولی رحمت بزرگان، صاحب کفایه که آخرین کتاب اصول لکاینم الان که صاحب کفایه آخرین کتاب اصول سخت ترین کتاب که خوب خوبا نمیفهمن. از کجا بوده؟ از افغانستان. از افغانستان بوده. این مو ایتر بزرگان داره. سید ابن طاووس ظرف خود زنی من کلام کرد، مگه یک بنده خدا یک عالم دیگر او هم مانند بعضی از علما عارف بود که ارواح کس رابطه میکرد. بسیاری از علما را ارواحش حاضر میکرد که روابط برقرار میکرد. فقط که دو دنا عالم نمیتونست که زنا برقرار کنه. یک سید ابن طاووس رحمت الله علیه روح از این قدر بزرگ، ظرفش قدر بزرگ از بهشت جسمی بال رفته بود. فقط در گفتن ما در خدمت امام علی علیه السلام هستم، خدمت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام هستم. یک صلوات بخوان محمد. لیکن از اون بتوخیل ثعلبیه انصاری یک فرق بود. همیشه در نماز رسول خدا میمد، نماز میخواند. اما گفت یا رسول خدا زندگی من بسیار سخت، خانواده من بسیار سخت است. تو یک دعایی کنو که منی ریزق از ما خوب زیاد برکت پیدا کنه، یعنی ما سبا شنو میلیونر. رسول خدا گفت برو یعنی می قصد که داره بدهشی غنی چیزا کو اکتفاق این برد کافیه. سبایی جماعت باز رسول خدا را تنگ کرد بخیر بس زیاد تنگ کرد. رسول خدا دعا کرد خدایا که زندگی ازی ثعلبیه را که ازی رو به او رو کشیره، یعنی پیسه بمیشه. واقعا همیته شد. از او بعد این بنده خدا پیسه بری پیسه پیدا کرد، پیسه بری پیسه پیدا کرد، باغ بری باغ گرفت، گوسفنده های چیز زیاد شد. از تیسه یک در نماز کی شامل میشد. هر روز در نماز رسول خدا میمد پشت رسول خدا نماز اختتام کرد. از شد یک هفته بعد نماز میمد، بعض یک ماه بعد نماز آمد، بعض از تیسه نماز بعض بعد رسول خدا دید که بسیار پیسه دار شده، رأی کرد بهش نفر که زکات بدی. یعنی چی زکات مو چر بدی؟ مگر مو کافر است که جزیه بدی؟ वो मुसलमान हम की रसूल खुदा रही कदा वो चीज गुफ्त कि तू का जिजिया कदी ज़कात फर्क दर तू ज़कात भी गोस्फंदा गौ गौदारी फला बोर बाबा गुफ्तक ये चीज गवाया अमा गिरी रसूल खुदा किस्सा कर कि सालबिया या सालबिया गुफ्त के इंटर मुकदर रसूल खुदा वाई बल अजीफत तो कुछ ज़र्फ देगा ना तू दुआ में खाइए مثل شیخ انصار مثل سید ابن طاووس ولی یا مثل ازی ولی که مرا قدر پیسه بدی که از بعد ما خود گم کنم بعضی رمگم دمی جمعه بیاد که نشنه بگی ملا صاحب که سمور حالی از دنیا بیزار کرد. نه انسان زحمت بکشه. الکاسب حبیب الله و کسی که در راه خدا زحمت میکشه عرق میریزه برای اولاد کو برای خانواده کو اونا دوستی که خدا است. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. امی سید ابن طاووس کمال داستان چی گفتم یک کتابی داره بنامی که نامشی که اگر یادداشت کرده باشم خلاصه نامش یادداشت نکردم فرزند خورکست یک کتابی که تمام سفارش‌ها و وصیت‌ها نصیحت‌ها که کده فرزند خورکده دنامی یک کتابی است در عربی در فارسی ترجمه شده که ان شاء الله اگر سبا شد یادی بود می نام شده. کتاب بسیار ارزشمندی است.
منیز کتاب شما توقین سید ابن طاووس ظرفش بسیار بلند بوده، از لطف پروردگار عالم درو میخواهید تو کس کدایی مگه والله نام بچهش بوده محمدم عزیزم. اگر پروردگار عالم جهان را دنیا را به طرف به دست راست نبیده اونمور اونمزونجی که دست چپ کو به فقرا به غربا به نادار افراد میدم که دست راست ما خبر نشد. اساتید امیر مگر اگر یک عام آدم گفت ما باور نمیکنم، چون سید ابن طاووس ولی انسان ایرا گفته ما باور مونم. زود نمیرم مگر دیگه زنی من زود اونایی که زاهد است اینمیه بسیاری از افراد ها زنی من ما در مجالس گریه مونه گریه خوب بسیار بدنام نه گریه مونه، لیکن یگو غیت یگو عالم یگو کس او تا بگه که او د مزاج چی نمیلگه د برای امزو عادت چی نمیلگه، یک عادت بد داره او عالم خالص نشمو ما خبر ندارم که شما چی مزاج ها دارین چی عادت ها دارین، ما خود شمور نمیشناسم. ما یک جمله کلی از روایات میگم او مور مخرج یک نفر از بعد تو اونی در مجلس نمایه از بعد تو اونی دگو فیسبوک گو جای میسیج رهینا جاهای روز بد گپ زدی مرا بابا موج خبر دادم تو کی تو کجا بوده ماستورش نمیشناسم مخ یک کلی گپ موگی کال دستو لگیده دیگه ما چی خبر چور کی داڑی می تینکا کستا خب اوش ما کار ندارم لسان زنی من متاسفانه من سوسایتی از مو از این چیزا هست. البته بریز میگوی شکایت نمیدم من کلی رم گفتم موز شکایت نکرده گو کس مگه محمدم اگر دنیا را در دست راست بینه ما او را در دست چپ که سمیدم مو شما چی میخوایی از خدا مو شما واقعا نمی داره نیه دیگه ما خود کنم منی سوسایتی مو چقدر غریبه منی معاشره مو چقدر فقرا است زانی من خاصا در ماه مبارک رمضان منی هر دسترخوان سه قسم خوراک است یک شو کس مامور یک قسم کنم بر محله کو از مردم کو اون از بال کس آگاش نمیاریم شو ما میخوایم اینی هم سایر تحقیق کنن که بابا ما میردم امیم شو کوفتر ما نمخم ام شو ما می قیمه را نمخم ام شو ما می گوشت نمخم امیر ما میدم اینی نفر را قسم خبر نشنه زانی من بور بیل شیرد امام علی علیه السلام می کارم مکدی امام محمد باقر علیه السلام وقتی که به شهادت میرسه و ببخش امام سجاد علیه السلام به شهادت میرسه وقتی که امام محمد باقر شیره غسل میده بسیار گریه مونه مگه ها چرا گریه مونی زخمه ها برای پشت امام سجاد زخم است مگه این زخمه های کربلا مگه نه این زخمه های از گونیا است که منیش خرما و گندم و نان جو که سمیشت شو که سمورد غریبا را میدد فقرا را میدد. امام علی علیه السلام در آخرین وقت چی که وصیت مونن اون پورین تو خنه زانی من الله فی الایتام د یتیما برسیم این مینا شمور مبرزانی من بال این مینا شمور متصل باللطف و رحمت الهی و ظرف شمور بزرگ مونن نس علی باولی که تمام روز بگی مر پیسه بیدی بس ازر راکس که پیسه خواستی و بس میخوایی دیگه چون که ظرف است تو دنیا شده. خداوند متعال چی میگه زنی من بعد از این واقعه علی که نه نماز را یلد نه زکات نه چیز ده منی قرآن میگه لکی لا تعسوا على ما فاتکم و تفرحوا بما آتاکم و چیزی که از دست رفت اگر ظرف تو بزرگ بود کد لطف الهی کد رحمت الهی اگر خود وصل کده بودی اگر یک چیز گرفت رفت ناراحت نشو ها از اون بعد اگر یک چیز تو را ملاو شد پیسه ملاو شد اینامی بون تو بر شد بسیار تو یک خزانه ملاو شد غیبی ارث و میراث تو را چانک ملاو شد تو خوشحال زیاد نشو تو مربوط به یک جای دیگه هستی تو مربوط به ازمان هستی خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتک لاجلی تمام کائنات را دنیا را آسمان و زمین و نعمات را ای انسان ما برای تو خلق کردم لیکن و خلقتک لاجلی تو را برای خود خلق کردم تو دیگه جای تو نیست زنی من که بجوز کد از ما رابطه برقرار کنی این دنیا ظاهری اینها چیزی میچله لیکن تو مواظب باش که تو کد از ما هستی. یک صلوات دیگه بخوان محمد و آل محمد. انسان
सरमाये, बस अपनी आखिर जुमलात मिशो चूँकि मसाइब में अबुलफजल अब्बास समी खानूम बस एक दास्तान गुफ्ता ख़त्म हो दिखा अगर शुद्ध सवाब हो इंसान सरमाये दरून खुर के सब बुजुर्ग का नजानी मन खुदाया सरमाया मासूमी खयम सरवत दरूनी इज़मरा तो ज़ियाद को हम ज़रफ़ियत मरा वल्लाह अगर इंसान क़ल्ब खुरा बुजुर्ग कना खुदाई कना अलक़ल्बो हरमुल्लाह क़ल्ब हरमी परवरदिगार आलम است इंजी ये दौलत रा इंजी ये दुनियावी मसला अगर जाए न दे इंसान अगर ये चीज़ में नष्ट बशे फ़कीर बशे लेकिन ज़ाहिर शी फ़कीर बशे आरामिश तरह सुकून दर जानिमन सुकून दर लेकिन अगर इंसान क़ल्ब शी दरून शी अगर खाली बशर सरवत न दष्ट बशर ची मुशे जानिमन ज़ाहिर पैसेदार अमीर मादीदों बिस्यार ज़फ़रदार पैसेदार است जानिमन क़ल्ब शी खालिया दरून शी मुस्तग़नी नहीं است कद रहमत खुदा वसल नहीं است बेसुकून است बेसुकून नालो फ़िग़ान शी बुलंद است इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम बस अमीर गुफ्ता ख़त्म इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ची मुगे अल्लाहुम्मा अल्लाहु अकबर ची अजीब दुआ است मुझे दुआ गाफिल است अल्लाहुम्मा अजअल ग़िनाई फ़ी नफ्सी मन मुस्तग़ना को दर नफ्स में जानी मन दर दरून में यानी ची यानी माँ का दस्तूर राबिता दस्त बाशु क़ल्ब यज़्मा फ़क़त ये क़ल्ब मनीश ये माशूक़ बाशा व उतू बाशी दिगा कस न बाशा अगर माँ इतर जिंदगी रदजी निगाह व डायरेक्शन व संत व जहद तो कनुम बिस्यार यज़ मसाइल हा हल मिशर जानिमान बिस्यार यज़ मसाइल हा हल मिशर कस बरे जंग को किस्त जुल्म नम कस बरे एक दिगर जुल्म नम जब क़ल्ब शी हरमुल्लाह है क़ल्ब शी क़ल्बे जा खाने खुदा है हमेशा खुदा रा कत खुद को एहसास मन द नज़दीकी बिस्यार द नज़दीक अजुबात कस दोका फराट नम इन कसजानी मन सबाशो दबारे जी क़ल्ब व के इंसान दरून खुरा बायत अमीर कना व सरवतमंद कना दरून खुरा उनजी इंशाल्लाह बाज़ मतालिब रा अर्ज़ अमशब शबे दर कोयटा कम ज़रा गया कम गड़बड़ से बाज़िया रोज़ी अलीअसग़र अलैहिस्सलाम निकला लेकिन मामूल की मौज़ी 20 साल के क़ुम रफ्ते हम दे अमी बुदा की शबे हाफ्तुम मुसीबत अबुलफजल अब्बास ख़ानदमुश एक दास्तान बुता था दिलहाइश मुनरम उस्ताद यज़मू बुद उस्ताद आगा ताइब दमनी तारीख़ बिस्यार अजीब नज़रात तरह अमी अव्वलिन मुख्तारनामा की फ़िल्म शी शुरू शुदा बुद लाइव की नीचे दे अव्वलिन दफ़ा बद बाद यज़ू के से एक तहलील हाँ मुशुद तज़िया तालील मुशुद एक शेनी आगा उस्ताद ताइब बुद बिस्यार अजीब उस्ताद است दबारी करबला में एक नज़रात बिस्यार अजीब हम दरा वाक़ियानम अमीक است कि वो गए अगर सुना वो नज़रात के बस पुष्ट करबला यजीद व हत्ता उस्ताद यजीद की बुद छरई वाक़िया शुद अज एक एंगल सियासी अगर सुना इंसान बरेशी बयान कर खूब ये ज़मानी सद्दाम तवज्जो के निज़ाम तरफ अज़मा तरफ मुगद करबला रफ्ती ज़मानी सद्दाम बुद सद्दाम ही वो ज़मान से अगर जोरिया अगर रफ्ता बश दो ज़मान खेमी की दाखिल हो शुदी बस खुद सद्दाम गवर्नमेंट शी या बस के समीदा तक तो कदी चंद न जो जासूसाई को एजेंसी को किता की नाई लबुल अपना बरुना मु ज़ियारत कराओ मुकस आल को आज़ाद अधिक मुगा खाली हम बुद ज़ियारत आई तो खलवत बुदाली तरवली न बुद मुगा मोराफ्ती यदमोई को खादी चीज़म ना बुत मद्दा दुआ भी खैर माह एक आदमी दर्स वाला क्लास वाला आदम इतर खतीबम ना बुत गुरेज मानी जिसमें गुरेजम ना मुकद की तर आवाज़ कम दिराज ताउबाल खुदा चिकार कर राफ्ती तमजी दौरान माँ गुबरेजी ज़ाहिरीनी अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम का ज़ाहिरीनी या अबुलफजल अब्बास मुसीबत के सर खान तीश ये लोग दा उठा लमा शिश्ती बस गुफ्तम खूब खोर गोश की नज़ान वही गिरे हमसे किलेदार हम की खादी में तकरीबन 70-80 साल किलेदार इज़्ज़त अबुलफजल अब्बास पुरसान करने की दमजी दौरान तो एगो मोजिज़ई सही मोजिज़ा तहक़ीक़ शुदा
نه معجزه که دمنی مارشیزمو مشه که علم سرخ مشه یا گو یک دانه داشته بود که منی ناجوری بیچاره پیدا کرده بودک دستایش که تم کدی عالی لکایی مشد که زمان بودک از ما منی ویدیو پستم دادن بیچاره خانوادهش ناراحت شد بهر نو خو باید بعضی مسائل بگی دیگه مجبوری که اگر خرافات دمنی معاشرات که اگر دمنی معاشره خرافاتی باید لم یظهر العالم علمه فلعنت الله علیه اگر عالم ببینه دمنی معاشره خرافات و بدعت هم ده اگر علم کو اظهار نکنه خدا گفت فلعنت الله علیه البته بعض از بدعت هست و اونا کم در وقت میخوایم بعد پیسیج اف تایم مرور زمان اونا رو باید برش کار کنه خلاصه گفتم از این معجزه نبود البته قبل از اینکه بگم ما یک زمان ریزه بودیم خانیمون آباد بود باز مو رفتی که مامای من بیچاره که است این کلمه میشمایا باز مو رفتی در سرای نیمک معجزه شده بود گفته که است این خانی فلان آدم معجزه شده او بوری مون بوری چی معجزه شده رفتی معلومات کردی ما ریزه بود یاد ما تقریبا داو میخوانیم تر دیگه قص ریزه نبودی گفت ما شو خاو دیدم امام حسین علیه السلام را بری بامم ده دیدیم ناوا کس ناوا آو کی ما و یک دنه ناوای تر ایلبم ناوا داشته ایلبم بس دقول یک ناوی دیگه که بارش از منی زی ارزو به پای گفتین زینج که گندم انداخته گندم و مورم یک قطره گندم بیدی ما زمان دیم گندم بیدی شده مورم کس منی آلو گندم گیش ختم نمیشه چی پارتنر یا من نه مردم بازی میده او گوری گندم رس پس مشت بازار آورده زنای کی بیچاره گریه کدریه زنای کی درو میرو یا حسین من درو خب مردم عقیده داره دیگه موموجی ماتم کدی گندم رم گرفتی یک قطره گندم بود کی دیده فلان بچه دیده عالم چند روز بعد ما زمان از چیزا نبود سی دی میدی وغیره یا از فیسبوک یا موبایل وغیره نبود در سرای نمک چند تا میوزیک سنتر هم بود سرای نمک چند تا میوزیک سنتر بود فوتوای بد میزد کس اون بچه که امام حسین دیده که گندم داده او سایه میوزیک والا ہے فیلم اینجا که پخش می‌نوه او زمان ویسیار بود کته کسیتا الشمو تو خینه زانی من یک آدم برد هم روز فیلم اینجا سودا کنه بدترین فوتوارم دسرای نمک میزد اور امام حسین رو دیده و او بعد از معجزه هم دکان چی وازه یک آدم است خدا شر کم زره شر تړی میده که بای ٹھیک ما تورې امام حسین بر ملاقات کو بعد ما بفهم ما دیگه گناه نمونم ما دکان خو بند منم یا مازی بعد دیگه بد کار کس انجام نمیدم او تازه اون لم دادم مجھے هر روز ما برفتم یار یمو گندم والا یا فای خود دراز گرمیات ترماز چای میشته یک صلوات بخوان محمد و آل محمد این متاسفانه این معاشی معجزه است خب لیکن معجزه‌ای بسیار مهم این استاد خودش هم ریزه استادم نیه کلام پوستر ده اونجی یک قسم را که ما گفتی بوری از یک کلیدداری از ابوالفضل عباس یک ملاقاتی داشته باشی گفت ما رفتی خدمت از که پیر شده بود خانهش رفتی تا قاشایش هم سفید شده بود پرسان کردی که آقا گو داستان یگو معجزه تو خود تو چیم کو دیده باشی گفتن دو داستان دو معجزه گو ما بالکل از چیم کو دیدم یک شرما مون فقط گفت یک روز ما شیشته بودم میتر خالی بود زریم اسم معنی دزی نبود گفت یک عرب امات یک اولاد گرفته بود شل بود اسپای گفت امات ما انت درو صفایی میکردم میگشتم درو گفت امات بچه خور که تا زری زد میتر ما والله بچهش مغزایش تیت شد بچه خور دم زری زد امیتر که عربی خان لو فلان علی ابن ابی طالب از اینا گفت ای کده رفت مگه ما مندوم میتر منم مات زده که بابا ای بابیش کجا شد بابیش رفت میله بابیش غیب بچه اون منجی منده یک لحظه بعد دیدم که بچه درو ایستاده میشه ای از بعد تحقیق کرد دکتر آوردم که واقعا این شل بوده ای گفتم این مثل گندم والا کسی معجزه نیست ظالمان تحقیق کرده رفته گورنری او زمان بغداد را کس اور کربلا بود یا گورنرش یک عالم بسیار بزرگوار عارف را اور تحقیق کرد معجزات بسیار مهمی که اونا نوشته میشه با تحقیق گفت ما حیران شدم که بابا این بچه استاده شدی خوشحال بود تحقیق کردی رفت گیری بزرگا بردی گیری علما بردی عالی
این قصه کی گیرو علماء بردی از بعد است که بابی شیر مو پیدا کردی بابا بچه کو سالم شد بچه کو شفا ملا شد بابی ازی کجایا پدرشی کجایا عالمو گشتره کی بابا پدر ازی تو کجایا پدر ازی گم گشته اور دیدی که فلان کنجی حرمی ابوالفضل عباس ششته و گفتی بابا تو کجایا چی شده بچه تو شفا ملا شد ابوالفضل عباس شفا داد بیا بچه خود ببر اما بچه خود دشی گرفت امی تو واپس دوباره خان رفت ای کده لیکن ما تو صبر کو چطور اول از بچه پرسان کردم که چی شد که تو دوباره عمل گفت وقتی که پدر ما زد دزری و از زری که است دو دست امات از من ارم الهدایر قبول نمونه دو دست امات مرا در آغوش خود گرفت گفت ما تو شفا دادم و بور پدر خود بگی که تو امادی گفتی که اگر بچه از مرا شفا ندادی ما در نجف یا شف مرم و شکایت منم که ابوالفضل عباس بچه از مرا شفا نداد بور بابی خود بگی که شکایت نه دعا از خود زنی من یک طریقه میخوایم دل صاف میخوایم بچه خود شفاعت شد گرفت ای اونایی که مریض است نزانی من اونایی که از چندین سال در بستر ماندید بریم امشب دروازه ابوالفضل عباس بریم و زانی من در روایت است که زیارت همیشه بیاش باشه علماء مگر مصیبت علی حضرت عباس کی در هر مجلس میشه امام زمان علیه السلام شریک میشه مواظب باشین زانی من برادرانی من امشب میخوایم مصیبت علمدار را بخوانم علمدار مسلم صلی الله علیک یا ابا عبدالله صلی الله علیک یا ابا عبدالله الحسین آقا عباس علمدار حسین مریضا زیاد عباس عزیزم مدثر از چند سال در کماست و دیگه عزیزان که التماس دعا کده مریضا زیاد عزیزم یک نفر دیگه کینسر است یک خواهر عزیز در کراچی مریض کینسر است امشب بایم به در حضرت عباس علیه السلام قبل از او که اگر ما میخواهیم مصیبت بخوانم یک نکته میخواهیم بگویم روز از استاد رو شنیدم باید که از ما یک ویرد کنیم تاکید شده که در ماه محرم این زیارت را کسا کنیم این جمله رو بگیم تا از ظاهرین ابا عبدالله علیه السلام شد و اوی صلی الله علیک یا ابا عبدالله این که از ما بخوانیم میشه صلی الله علیک یا ابا عبدالله بلند میخوانیم صلی الله علیه یا ابا عبدالله یک دفعه دیگه میخوانیم السلام علی حسین و علی علی ابن حسین و علی اولاد حسین و علی اصحاب حسین ای خدا روحی مریض است مولا مریضی کینا بغض و عداوت قطرها مولا تو را قسم به باب الهوائج
ابوالفضل عباس امشب یک نظری کرم کن حاجتا زیاد مولایا مولایا. ای خدا او لمحم رسید او لحظم رسید نوبت رسید به کمر بنی هاشم نوبت رسید به غازی عباس آقا جان حسینم حسینم برادر عزیز نوبت از من رسید آقا میخواهیم برو حوض کوثر سپاهیای از من منتظر. شما تو خیلی زنی من وقتی امام علی علیه السلام بهش وصیت میکرد امام حسن گریه کرد گفت فرزندم حسن گریه نکن. امام حسین را سمجھاو کرد گریه نکن. دور ساله ابوالفضل عباس 21 گریه ما ندارم قمر بنی هاشم حضرت عباس هم بیا نزدیک بیا. شما تو خیلی معمولا دست برار لیزر کست دست برار کلام کست نمیده لیکن امام حضرت علی علیه السلام دست حسین در دست ابوالفضل عباس دادم. عباس جانم مواظب برار خوب عاش در سرزمین کربلا و واقعا عجیب وفا کرد وقتی علم عباس پرچم عباس گیری یزید رسید یزید تعجب کرد گفتی پرچم اسکی است از جای سوراخ پاره لیکن قبضه علم کس قبضه پرچم سالم مند گفتی پرچم عباس است. یزید گریه کرد که چقدر با وفا برار بده حسین برادرم میخواییم برم به طرف. خوب عباس تو هم میخوایی بری برو حسین برادرم در خیمه برو مشک آور بگیر. عجیب واقعا نزانی من خبر ندارم این مقتلم نجات نوشته نشده. ما فقط تصورش میترمونم که علی اکبر اگر خدا حافظی کرده باشه چطور خدا حافظی منه. لیکن برای دختر علی حضرت زینب چی تیر شده باشه پورا خود زینب کسی مفهمه که بابا دیچی تسلی بود که درست علی اکبر شهید شد جوانان بنی هاشم شهید شد لیکن عباس هنوز موجود است. عباس علی تو هم موری خواهر باید برم آو بیرم بچه ها درو اتش منه مایا زانی من برای زلجنا سوار مشن امام حسین علیه السلام روی یک گوندی بال ساده مشن حضرت عباس را نگاه حضرت عباس علیه السلام به طرف دریای فرات مور زانی من شنیدین ما زیاد کس زانی من برادرانی من ما توضیح نمیدم باید خود شما برین در سرزمین کربلا خود برسندنیم مایا آور کست میخواه خودشی بکنه خودشی هم تشنه بوده دیگه نه آور که زانی من علماء علموگه آور که میخواه بال کنم نی دسته های خو لیکن میخواه آو بخواه یاد چی مایا که حسینم آقایم برادرم تشنیم سکینه و ام کلثوم و رقیه تشنیم دوباره مایا بس عزیزان همی که دوباره مایا امام حسین درو علم را درو توق منه که عباس درو مایا خوشحال است بیبیا خوشحال است شاید رقیه درو دیگه یتیم ها را دیگه طفل ها را درو تسلی میده صبر کن امویم عباس درو مایا باید ناراحت نباشی. یک لحظه بعد عباس مایا عزیزان بس عزیزان عبدالله هم شاید این گفته باشه اگر آو دم خیمه رسید دیگه فوج اشقیا کارش تمام است امادن ملعون املکدن یک بازوی عباس خط شد از بدن جدا بازوی دیگه گرفت مشک را که دست چپ گرفت باید ببرد زن من به خیام برسن رقیه منتظره بیبی ها منتظره. عزیزان
बाजुए चपशम अज बदन जुदा शुद मशरब दंदन हाँ गिरफ्त बस अजीजा एक वक्त माया एक चंदन तीर बे मश्क मुखरा आओ बे जमीन मोरा अब्बास अजीजान अब्बास अलमदार ना उम्मीद एक दिगा हमला मुनत तीर में लगा बे चश्मा हाय अब्बास अजीजान जाकिर मगूफ कि माँ खाओ दिदुम ये खाओ दिदुम कि हमेशा जिक्र अब्बास मुकदम खाओ दिदुम कि एक शब अब्बास खाओ माया सलाम मुनम आका सलाम मुनम ऐ जाकिर तू मुसीबत यजमरा न खांदे छरा सख्तरीन मुसीबत उलमाई रमुगा वाक़िया न मितरस सख्तरीन मुसीबत बने जवानान बनी हाशिम व असहाब हज़रत अब्बास बुद खुदम मुसीबत आगा वो मुसीबत की माँ वक्त की अज़ुल जना अज़ अस्रूए अज़ ज़मीन उफ्तादुम बाजू नदश्तुम अज़ीज़ान बाजू नदश्तुम चितोर उफ्तादा बाशुम बासूरत अब्बास कदरुई खुदर ज़मीन उफ्तादा बाशा अज़ीज़ान मामुगम अब्बास अलमदार आगा जान वाक़िया नमी तरस्ता वाक़िया नमी तरस्ता तू बिस्यार अजीब मुसीबत दर बाजू नदश्ती फरीदी सूरत को पढ़ी लेकिन दर दुआए ज़ियारत नाहिया इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम ने फरमाया सलाम यज़्म बरअज़ु अम्महा बरअज़ु खाहरहा बरअज़ु अहले हरम कि दस्तहाय शि पुश्त गर्दन शि बस्त रूए शुतूर बरहन शुतूर वक्त ज़ैनब उम्म कुलसूम रा अज़ मक़तल बुर्दन याज़दा मुहर्रम ज़ैनब वक्त दीद लाश हज़रत हुसैन रा खुद रमानंदी अब्बास रूए जनाजा अंदर जनाजा संगार किनार गुजार शमशीर हार किनार गुजार अहादा इब्न अली मुर्तज़ा अहादा इब्न फातिमा ज़हरा आयात फरज़ंद अली मुर्तज़ाई आयात फरज़ंद फातिमा ज़हरा तरफ आसमान रू बुलंद कर अज़ीज़न अल्लाहुम्मा तक़ब्बल हादा कुर्बानन क़लीला ये कुर्बानी क़लील कबूल को बस अजीज़ान अज़ू तरफ इमाम हुसैन दीद हज़रत अब्बास पे ज़मीन उफ़्ताद गुफ्त अलआन इनकसरत ज़हरी कमरम शिकस्त अब्बास अज़्ज़ुल जना उफ़्ताद अमाद खिदमत हज़रत अब्बास आगा मादी तशक्कुर आगा जान बरादर अजीज़ आमादी आखिरी लम्हा में खाइमी एक ज़ियारत आखिरी नम कनु लेकिन अज़ाई बरादर अजीज एक चिमियज मतीर लगी दा एक दिगर खून जारी है अगर दिस्तहा सलामत बुज़्ज़ाहमत नमी दम अल्लाह अल्लाह ज़ैनब ज़रव तो मुना अजीज उम्मे कुलसूम ज़रव तो मुना इदु बिरा आगोश मिगरे की दिगर छनान गिर यमुना आई खुदा मलाइका खुदा दर रूए आसमानो नाला जुबलान मुशर अब्बास हम खुदा हाफिज कमर बनी हाशिम खुदा हाफिज ऐ फरजंद ज़हरा खुदा हाफिज अलान इनकसरत ज़हरी क़ाल ज़ैनब कमरम शिकस्त रुक़ैया गुफ्त अलैम अब्बास अब्बास नयाम Çardak mama, çardak.
अलम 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 दार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफा अलम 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 दार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफा रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला माशाअल्लाह यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार इन अलम अलम अलमदार करबला यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार यादगार इब्ने अली मेरे बावफार रौनक मातम हुसैनी बहर खुजार
यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा इन अलम अलमे अलमदार करबला यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा इन अलम अलमे अलमदार करबला यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा सर बुलंद आसमाए ज़ैनब बहार जा सर बुलंद आसमाए ज़ैनब बहार जा तेरे नाम मुझे दिल पे गानो नाला पे गानो नाला इन अलम सुने निगार खाना ये खुदा यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा इन अलम अलमे अलमदार करबला यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा रौनक मातम हुसैनी बाहर गुजार यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा रौनक मातम हुसैनी बाहर गुजार यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा इन अलम अलमे अलमदार करबला यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा इन अलम अलमे अलमदार करबला यादगारे इब्ने अली मेरे बाबा